شد ساعت 8 شد خیلی دستم درد میشه. خدا را امپراتور بیابان رو بیمارستان لردگون شهدا رو دکتر لیگ خیلی دستت سیاه و بیفونت چیزی زیزنه ای انگشته هلینه نه آره لردگون سی دکتر متخصص نه بابرسی اصفهان الزهرا استو ده بتسلت دوالت هم بخوای گوشت ایال دو بتسلت کرد نه با چی خبره ما امپراتور هماهنگ چید با چی برام برسی اصفهان خیش کنه نه خبره امپراتور حواست خد بتسلت دو وقتی بیزه نجر اومد بگی بیا اصفهان سر وقت بگی رسی داندری گیر فعلا نه دستت خیلی سیاه و بخره و بگی دیر اومد بیمارستان چیش کنه برام بیمارستان من دستم چطوری بود بهتره و بگی افونت چه سیاه و خیلی گوشتش چه بریده بگی با اگر نرفتی دست قطیک مثل امپراتور زن بسته زرده رو بگی که دست قطیک با برستی هماهنگ چیده با نفری چی بایم برستی اسمم باش برو ایست زون بتسیلی تو بتسیت ضعف که دوائلی هم خواه تامه برم رسودین دا دوالت دیار که زفتیت شوی چی بشو دکانه اولی سلامه بعد گفتم هر وقتی دیگه چربیزن اومد بگی چی شو چت برای امپراتور بردش بیمارستان شهدا لردگون دیگه اگر نرفتید احسان فیلان در متخصص دست یه انگوشت همش قطعی دیگه خیلی دستت این عفونت شد ده خدا حافظ زین سلامه زون بسیاری مواظب خود بود قربون عزیزم خدا حافظ سلامه من وقتی دستم خراب بوی قطعش کنین چی زله میرم خانه انشالله چی خوید خدا حافظ انشالله چی خوید زون بسیاری تا وقتی دی چل بیجن اومد وقتی دی بیجن اومد بگو رفت بیمارستان شه الزهرا اسلام بگی بیا اورس در وقت ها ده خدا حافظ سلامه خاله شوکت ایگاه می وسیلیتی داری تا من دوال دیار کنم با ابره مشکنی باد خود بوی نه بوی دو تا بچه لیتر میخوام راستی اصفهان دست ده نکنی هوا هونه ایگاه خطینا ایشکنی امرات نه امپراتور یا چی نه این چه ده معرفی چه ده چه بو هم راستی اصفهان ماله امپراتور خوش معرفیش چه ده دست ده نکنی مازم بچه دی سلامت مواظب خود بود انشالله دستت خوبه بود زینب خدا حافظ منی التماست کنم سکن التماست کنم اچالی و ما اچال دیگه بگی جو چه راستی الزهرا کی فعلا نه دستت خراب قد چی کنی بیمارستان الزهرا راستی اسمعون یه معرفی چه امپراتور خراب رش بیا امپراتور سلی صوتی شو برد نور بیمارستان بگو سیش بگی که مادراتی کنم خاله شجاع دست ناراحت نکن انشالله خدا شفا کیده انشالله خویا بود دسته یا خدا من شفا بود یا خراب دست من خط نکنه نه انشالله دست ناراحت نکن انشالله هیچیش نیست انشالله خویا بویه مواظب خود بود سلامت فرمان یاری خلاص
دکتر احتمالی هم سلامتون سر سنه مرتبطتون سر سنه ببخشید نشد در نکنه مطرح کرد نه آره باشو خودی زنگ بزنم نه من دیشب مفصل یه مهمونم بهش دادم که به جان سنها یا گفته بود مشتاق موسوی شده سرناد یا گفته من مشتاق موسوی 20 سال میشناسمش خونه مردش هم میشناسم باش یه جایی که نشد هفت که نه برو دم در ما الان خدمت